صبح دوشنبه 28 خرداد 1397 رسانه‌ها از بازداشت یک اسرائیلی به اتهام جاسوسی برای ایران خبر دادند. اسرائیلی‌ها وقتی نام این جاسوس را شنیدند شوکه شدند. او گونن سگو وزیر سابق انرژی و زیرساخت اسرائیل بود که حالا در یک کشور آفریقایی بازداشت شده و به تل‌آویو آورده شده بود. مقامات گفتند که او از سال 2012 جاسوسی برای ایران را آغاز کرده و در 6 سال گذشته اطلاعات مختلفی از درون اسرائیل را به ماموران اطلاعاتی ایران داده و دست کم 2 بار به صورت ناشناس به تهران سفر کرده تا با رابطان ایرانی خود دیدار و دستورالعمل‌های جدید دریافت کند. خبر بازداشت جاسوس ایران در اسرائیل یک بمب خبری در رسانه‌های جهان بود. در ایران نیز بسیاری شگفت زده شده بودند، مخصوصاً اینکه در سالهای اخیر جاسوسان اسرائیلی در ایران عملیات‌های مختلفی را انجام داده و بحث نفوذ موساد در نهادهای ایرانی جدی‌تر شده بود. اینجا کانال پروفایل و ما در این ویدیو داستان زندگی دکتر گونن سگو، پزشک متخصص اطفال، نماینده پارلمان و وزیر پیشین در کابینه اسرائیل را برایتان روایت می‌کنیم. سیاستمداری که در نیجریه به دام ماموران اطلاعاتی ایران افتاد و برای سالها برای ایران جاسوسی کرد. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا برای اولین بار درباره چگونگی جذب گونن سگو به سرویس اطلاعاتی ایران و نحوه لو رفتنش در اسرائیل باخبر شوید. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. گونن سگو در سال 1956 در شهر کوچک کریات موتسکین در شمال اسرائیل به دنیا آمد. او در خانواده‌ای متوسط رشد کرد و از همان دوران جوانی جاه طلبی و هوش سرشارش مشهود بود. سگو تحصیلات پزشکی خود را در دانشگاه بن گوریون در نگو به پایان رساند و به عنوان پزشک ارتش اسرائیل خدمت کرد. در اوایل دهه 1990 سگو تصمیم گرفت وارد عرصه سیاست شود. او به حزب تسومت، یک حزب راست میانه پیوست و با شعارهای ضد فساد و وعده‌های اصلاحات توجه بسیاری را به خود جلب کرد. در سال 1992 در سن 35 سالگی سگو به عنوان نماینده کنست، پارلمان اسرائیل انتخاب شد. یکی از همکاران سابقش در کنست میگوید گونن جوان پر انرژی و بسیار باهوش بود. او توانایی خاصی در جلب توجه و متقاعد کردن دیگران داشت. بسیاری از ما فکر میکردیم که او آینده درخشانی در سیاست اسرائیل خواهد داشت. صعود سگو در عرصه سیاست سریع بود. او در سال 1994 از حزب دست راستی تزومت جدا شد و به حزب چپگرای اسحاق رابین پیوست. حزب کارگر برای تصویب لایحه توافق موقت در مورد کرانه باختری و نوار غزه موسوم به اسلو 2 به رأی سگو نیاز داشت و او در یک تغییر جهت آشکار سیاسی به این حزب پیوست. پاداش او 1 سال بعد داده شد، هنگامی که نخست وزیر اسحاق رابین او را به عنوان وزیر انرژی و زیرساخت در کابینه خود منصوب کرد. Mr. Rabin, he is the prime minister and he said before that we are not talking and سگو در آن زمان 39 ساله بود و یکی از جوانترین وزرای تاریخ اسرائیل محسوب میشد. 1 سال و نیم بعد و با تغییر دولت در اسرائیل، سگو از وزارت کنار گذاشته شد و به زندگی خصوصی خود بازگشت. اما زندگی سیاسی او پس از پایان دوره وزارتش پر از فراز و نشیب بود. در سال 2004 سگو به دلیل تلاش برای قاچاق 32,000 قرص اکستازی از هلند به اسرائیل با استفاده از پاسپورت دیپلماتیک به 5 سال زندان محکوم شد.
او همچنین متهم شد که پاسپورت دیپلماتیک تاریخ گذشته خود را با مداد دستکاری کرده است تا امکان شناسایی و بازرسی او در فرودگاه هلند وجود نداشته باشد. دولت همچنین مجوز طبابت سگو را لغو کرد. پس از آزادی از زندان، سگو تصمیم گرفت اسرائیل را ترک کند. او از سیاست کناره‌گیری کرد، به آفریقا رفت و همانند گروه بزرگی از اسرائیلی هایی که پس از پایان کارشان در نهادهای نظامی اسرائیل برای بازرگانی و دادن مشورت، اکثراً در امور عمرانی و حتی امنیتی به آفریقا می روند، ساکن نیجریه شد. او یک کلینیک در نیجریه افتتاح کرد و به عنوان پزشک مشغول به کار شد. در کنار آن به تجارت نیز مشغول بود. به نظر می رسید که او در حال بازسازی زندگی خود است، اما در واقع این آغاز مسیری تازه در زندگی او بود، مسیری که سر از تهران در می آورد. دکتر سگو پزشک بسیاری از اسرائیلی ها و جامعه یهودیان نیجریه در شهر ابوجا پایتخت نیجریه بود و مقامات سیاسی اسرائیلی و خانواده هایشان برای امور پزشکی به کلینیک او می رفتند. تخصص پزشکی او در رشته کودکان و جراحی اطفال بود، اما بر اساس برخی گزارش‌ها دکتر سگو یک بار محافظ سفارت اسرائیل در ابوجا را که دچار مرگ بالینی شده بود نجات داد و به خاطر زنده کردن این عضو امنیتی سفارت مورد تقدیر قرار گرفت. بسیاری از سفارتخانه‌های خارجی در نیجریه نیز دکتر سگو را به عنوان یک پزشک موفق و مجرب می‌شناختند و در این چارچوب برای نخستین بار مقامات سفارت ایران در ابوجا نیز ظاهراً برای درمان فرزند یکی از اعضای سفارت او را دعوت کردند. رسانه‌های اسرائیل می‌گویند که دعوت دکتر سگو جهت درمان فرزند یکی از مسئولان سفارت ظاهراً گستراندن دام ایران برای سگو بود تا با او آشنا شوند و این مراودات بعداً ادامه یافت. دکتر سگو در زمان اقامت در نیجریه با یک زن آلمانی که او نیز ساکن این کشور بود آشنا شد که به ازدواج انجامید و به این دلیل از گذرنامه آلمانی برخوردار شد. یک مقام سابق اطلاعاتی اسرائیل میگوید ایرانی‌ها احتمالاً از گذشته سیاسی سگو و مشکلات مالی او آگاه بودند. آنها می‌دانستند که سگو می‌تواند یک منبع ارزشمند اطلاعاتی باشد. مقامات اطلاعاتی ایران اما سگو را به خوبی می‌شناختند. او از یک دهه قبل زیر نظر حزب الله لبنان قرار گرفته و بدون اینکه خودش بداند با یکی از جاسوسان حزب الله در اسرائیل در ارتباط بود. قیس عبید، شهروند اسرائیلی که بعدها به لبنان رفته و به حزب الله پیوست، در اواخر دهه 90 با سگو ارتباط برقرار کرده و حتی با او در دفترش ملاقات کرده بود. در اواخر دهه 1990 حزب الله شروع به تمرکز بر تلاش برای روبودن تاجران اسرائیلی با سابقه نظامی کرد. اولین نامزد گونن سگو بود که حالا پس از وزارت به فعالیت‌های اقتصادی و تجارت رو آورده بود. علاوه بر او الهانان تاننبام، سرهنگ سابق ارتش اسرائیل نیز یکی دیگر از افرادی بود که عبید روی آنها کار می‌کرد. عبید شروع به تلاش برای برقراری روابط تجاری قانونی با سگو از طریق یک شخص ثالث کرد. در سال 1999 او حتی از دفتر سگو بازدید کرد و در جلسه‌ای با او شرکت کرد. دو شریک دیگر سگو نیز در جلسه حضور داشتند. یک تاجر اسرائیلی و همچنین یک وارد کننده کالا، افسری در نیروهای ذخیره ارتش. افراد حزب الله به دومی نیز چشم داشتند. پس از جلسه عبید به رابطانش در حزب الله گزارش داد. عبید از طریق شخص ثالث شروع به انجام معاملات تجاری با سگو کرد در اروپا، چین و گاهی حتی در خلیج فارس. سگو هرگز تصور نمی کرد که پشت این معاملات یک مرد حزب الله قرار دارد. تخمین زده شده معاملات بین طرفین که در سالهای 2000 تا 2002 انجام شد به صدها هزار دلار می رسد. در جریان همکاری عبید و افراد او با سگو همیشه صحبت از تجارت قانونی بود.
طرحی که برای جلب اعتماد سگف در آمادگی برای ربایش قریب الوقوعش طراحی شده بود. عبید سگف را هدفی ارزشمند می‌دید، هم به خاطر گذشته‌اش به عنوان وزیر در دولت اسرائیل و هم به این دلیل که او و عواملش معتقد بودند که سگف از یک واحد نخبه در ارتش اسرائیل است و بنابراین گزینه‌ای معتبر است، هم از نظر ارتباطی و هم برای اسارت گرفتن جهت مبادله زندانیان فلسطینی در آینده. اما در حالی که عبید تلاش‌هایی را در جهت به دام انداختن سگف انجام می‌داد، الهانان تاننبام مانند یک میوه رسیده به دستش افتاد. تاننبام که به شدت به پول نیاز داشت، هدف نرم تری برای متقاعد کردن نسبت به سگف بود. عبید مجبور نبود تلاش‌های متقاعد کننده زیادی بر روی این سرهنگ در نیروهای ذخیره ارتش انجام دهد تا او را راضی کند به اروپا برود و از آنجا برای معامله‌ای بزرگ به دبی بکشاند. اما حتی پس از اسارت تاننبام، عبید به پروژه سگف ادامه داد. او متقاعد شده بود که وزیر سابق برگ برنده بزرگتری برای حزب الله است. با این حال امور آنطور که افراد حزب الله برنامه ریزی کرده بودند پیش نرفت. سگف وسوسه نشد و محتاط باقی ماند. تلاش‌های حزب الله تا سال 2002 ادامه یافت، زمانی که مقامات دستگاه امنیتی اسرائیل با سگف تماس گرفتند و به او هشدار دادند که هدف ربایش است. سگف که اصلاً نمی‌دانست با عوامل حزب الله به طور غیر مستقیم در تماس بوده، از دام حزب الله نجات یافت. اما تاننبام در سال 2000 از لبنان سر درآورد. سید حسن نصرالله رهبر حزب الله در 15 اکتبر 2000 در جریان یک سخنرانی در بیروت از اسارت یک افسر ارشد اسرائیلی با درجه سرهنگی خبر داد که از سرزمین‌های اشغالی به اروپا کشانده شده و پس از آن وارد لبنان شده و در دام نیروهای حزب الله افتاده. فبعون الله تعالى وفي إنجاز نوعي جديد وفي عملية أمنية معقدة تمكنت المقاومة الإسلامية من أسر ضابط في الجيش الإسرائيلي برتبة عقيد. گفته نصرالله، طراحی این عملیات هنگامی کلید خورد که این افسر اسرائیلی از طریق یک میانجی اقدام به تماس با یکی از افراد حزب الله می‌کند. به گفته او در پی این اتفاق سرویس‌های امنیتی حزب الله طرحی را ساماندهی کردند تا بتوانند این افسر را به دام بیاندازند. نصرالله گفت که این مرد با یک پاسپورت خارجی جعلی از بروکسل به لبنان پرواز کرده بود و تصور می‌کرد در شرف ملاقات با یکی از اعضای ارشد حزب الله است که به او امکان نفوذ و جاسوسی در سازمان حزب الله را می‌دهد. اسرائیل ابتدا این خبر را تکذیب کرد، اما در روزهای بعد و با مشخص شدن هویت تاننبام اسارت او را تایید کرد. در حالی که حزب الله اصرار داشت این سرهنگ ذخیره ارتش اسرائیل از اروپا به بیروت آمده، مقامات اسرائیلی ادعا می‌کردند که او از بروکسل به دبی رفته و آنجا توسط نیروهای حزب الله روبوده شده و به لبنان فرستاده شده. تاننبام 3 سال در اسارت حزب الله باقی ماند و در نهایت در سال 2004 به عنوان بخشی از تبادل اسرا بین اسرائیل و حزب الله آزاد شد. این تبادل که در اسرائیل بسیار مناقشه برانگیز بود، با میانجیگری آلمان انجام شد. 435 نفر زندانی فلسطینی در اسرائیل در ازای آزادی تاننبام و دریافت اجساد 3 سرباز اسرائیلی آزاد شدند. گونن سگف خیلی زود با مقامات اطلاعاتی ایران به توافق رسید. برخی منابع اسرائیلی گفتند که او حتی قبل از اینکه ایرانی‌ها پیشنهاد همکاری دهند، خودش برای همکاری اطلاعاتی با ایران اظهار تمایل کرده بود. اولین دیدار او با مأموران ایرانی در طبقه 7 یک هتل در ابوجا پایتخت نیجریه برگزار شد. سگف پیشنهاد همکاری با ایران را پذیرفت و به تدریج شروع به ارائه اطلاعات کرد. در اواسط دهه 2010 سگف دست کم 2 بار به صورت ناشناس به ایران سفر کرد تا با رابطان ایرانی خود دیدار و دستورالعمل‌های جدید دریافت و اطلاعات خود را منتقل کند.
این سفرها با گذرنامه آلمانی سگو و یا احتمالاً یک گذرنامه جعلی که مأموران ایرانی برای او تهیه کرده بودند و از طریق کشورهای ثالث انجام میشد تا از جلب توجه جلوگیری شود. بر اساس اطلاعات منتشر شده توسط دادستانی اسرائیل، سگو اطلاعات گسترده‌ای را در اختیار ایران قرار می‌داد. این اطلاعات شامل جزئیات مربوط به زیرساخت‌های انرژی اسرائیل، مکانهای تأسیسات امنیتی و نظامی، اطلاعات در مورد ساختمان‌های دولتی و مراکز حساس و جزئیات مربوط به مقامات ارشد سیاسی و امنیتی اسرائیل بود. یک منبع نزدیک به موساد می‌گوید سگو از موقعیت سابق خود به عنوان وزیر و نماینده کنست سوء استفاده می‌کرد. او می‌توانست با افراد مهم تماس بگیرد و سوالاتی بپرسد که برای یک فرد عادی مشکوک به نظر می‌رسید. شیوه‌های جاسوسی سگو متنوع و پیچیده بود. او از روابط گذشته خود با مقامات سابق امنیتی و سیاسی اسرائیل استفاده می‌کرد و تلاش داشت با مقامات سابق که اکنون در بخش خصوصی فعالیت می‌کردند ارتباط برقرار کند. سگو از پوشش فعالیت‌های تجاری برای ارتباط با مقامات اسرائیلی بهره می‌برد و مأموران ایرانی را به عنوان تاجران معرفی می‌کرد. او با مأموران ایرانی در آپارتمان‌ها و هتل‌هایی در کشورهای مختلف ملاقات می‌کرد. این ملاقات‌ها عمدتاً در آفریقا، تایلند و ترکیه انجام می‌شد. سگو همچنین از یک سیستم ارتباطی رمزگذاری شده برای تبادل پیام با مأموران ایرانی استفاده می‌کرد که احتمالاً برای جلوگیری از ردیابی ارتباطات طراحی شده بود. سگو تلاش می‌کرد تا شبکه‌ای از افراد مرتبط با حوزه‌های امنیتی، دفاعی و روابط خارجی اسرائیل ایجاد کند و آنها را با مأموران ایرانی مرتبط سازد. آنطور که بعدها در بازجویی‌ها مشخص شد، سگو برای کسب اطلاعاتی که ایرانی‌ها می‌خواستند با افرادی مرتبط با دستگاه امنیتی اسرائیل، وزارت خارجه و وزارت دفاع اسرائیل در تماس بود. همین ارتباطات و تلاش برای وصل کردن برخی مقام‌های اسرائیلی به مأموران اطلاعاتی ایران بود که در نهایت موجب حساس شدن موساد و لو رفتن او شد. 5 سال پس از آغاز همکاری سگو با ایران، او به دنبال این بود که یک مقام اسرائیلی را با ایرانیانی که آنها را تجار عادی و بی خطر ایرانی مینامید آشنا کند. پس از چند بار تماس و پیگیری‌های سگو، آن فرد که به او مشکوک شده بود، موضوع را به سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل گزارش کرد و به دنبال آن یک عملیات مخفی گسترده برای نظارت بر فعالیت‌های سگو آغاز شد. در ماه مه 2018 زمانی که گونن سگو قصد داشت به گینه استوایی سفر کند، مقامات اسرائیلی تصمیم به بازداشت او گرفتند. او در فرودگاه مالابو پایتخت گینه استوایی دستگیر و بلافاصله به اسرائیل منتقل شد. دستگیری سگو شوکی بزرگ برای جامعه اسرائیل بود. یک وزیر سابق به جاسوسی برای دشمن اصلی کشور متهم شده بود. رسانه‌های اسرائیل این خبر را به عنوان یکی از بزرگترین رسوایی‌های امنیتی در تاریخ این کشور توصیف کردند. سگو بالاترین مقام سابق در اسرائیل بود که به جاسوسی برای یک کشور خارجی متهم شده بود. واکنش‌ها به دستگیری و اتهامات گونن سگو در اسرائیل گسترده بود. بسیاری از مقامات از این اتفاق ابراز شگفتی کردند. آیلت شاکت، وزیر دادگستری وقت اسرائیل، با اشاره به گذشته سیاسی سگو و پیوستن او از حزب راست به حزب چپ کارگر در پارلمان، گفت سگو با خیانت به نمایندگی آغاز کرد، با قاچاق مواد مخدر ادامه داد و با خیانت به کشور تمام کرد. دادستان پرونده قاچاق مواد مخدر سگو در سال 2004 نیز گفت که از اتهامات جدید علیه او تعجب نکرده. او سگو را فردی متکبر و بدبین توصیف کرد که همه چیز برایش حول پول میچرخد. یک مقام ارشد امنیتی اسرائیل هم گفت که گونن سگو یک لاشه مفلوک است که اطلاعاتی را که داشته و اطلاعاتی را هم که نداشته به پولی اندک فروخته است.
گرچه پول یک انگیزه اصلی بود، اما برخی تحلیلگران معتقد بودند که سگو احساس می‌کرد توسط سیستم سیاسی اسرائیل طرد شده و این یک انگیزه انتقام‌جویانه برای او بود تا با ایران همکاری کند. پس از دستگیری، سگو به مدت 9 روز در انزوای کامل و به صورت ناشناس در یک سلول انفرادی زندانی شد. در این مدت حتی اجازه ملاقات با وکیل را نداشت و تنها تعداد معدودی از مقامات امنیتی از بازداشت او مطلع بودند. سگو در این مدت در بازداشتگاه نیروهای امنیتی زیر نظر خود اعضای شین بت بود تا تجربه خودکشی فرد موسوم به زندانی ایکس تکرار نشود. زندانی ایکس یکی از نیروهای موساد بود که به ظن جاسوسی برای ایران دستگیر شده و در زندانی بی‌نام و نشان و در انفرادی نگهداری می‌شد. او در سلول انفرادی با ملحفه‌ای خود را حلق‌آویز کرد و کشته شد. بعدها معلوم شد که او یک جاسوس موساد با نام بنزیگیر از یهودیان استرالیایی اسرائیلی بوده است. در دوران بازجویی که نیروهای امنیتی اصرار داشتند هویت زندانی جدید گونن سگو فاش نشود، به خواسته سازمان امنیت داخلی او را با استفاده از کلاهگیس و عینک در ساعات شبانه و خلوت برای تمدید قرار بازداشت به دادگاه بردند. رئیس قوه قضاییه اسرائیل ایناد رون تنها فردی بود که به عنوان رئیس دادگاه حضور داشت و حتی از منشی دادگاه نیز صرف نظر شد و همه دوربین‌های امنیتی خاموش شد تا مبادا کسی سگو را بشناسد و یا خبر دستگیری و اتهام جاسوسی او برای ایران زودتر از آنچه که باید به رسانه‌ها درز کند. در جریان بازجویی‌ها سگو ارتباط با ماموران ایرانی را انکار نکرد، اما مدعی شد که قصد داشته به کشورش کمک کند و اطلاعاتی را از ایرانی‌ها به دست آورد. این ادعا البته از سوی مقامات اسرائیلی رد شد و آنها معتقدند که انگیزه اصلی سگو دریافت پول از ایرانی‌ها بوده است. به دلیل سری بودن محتوای پرونده، سگو اجازه نداشت وکیل مورد نظر خود را بگیرد. سازمان اطلاعات و امنیت داخلی اسرائیل شین بت فهرستی از وکلای اسرائیلی را که با نهادهای امنیتی کار می‌کنند در اختیار سگو گذاشت و او از میان آنها 2 وکیل را برای دفاع از خود انتخاب کرد. پس از ماه‌ها تحقیقات گسترده توسط شین بت، سگو رسماً به جاسوسی و انتقال اطلاعات به دشمن متهم شد. دادگاه او پشت درهای بسته برگزار شد و بسیاری از جزئیات پرونده به دلایل امنیتی محرمانه باقی ماند. او در نهایت با دادستانها به توافق رسید تا در ازای پذیرش اتهامات از تخفیف برخوردار شود. در قوانین اسرائیل، جاسوسی به نفع دولت‌های خارجی جرمی جدی محسوب می‌شود و برای آن مجازات‌های سنگین شامل دوره‌های طولانی حبس پیش‌بینی شده. با معامله سگو با دادستانها، اتهامات جدی‌تر کمک به دشمن در زمان جنگ از پرونده او حذف شد و سگو به 11 سال زندان محکوم شد. در نهایت نزدیک به 50 بند از کیفرخواست به دلیل ملاحظات امنیتی سانسور شده و در اختیار رسانه‌ها قرار نگرفت. یکی از این موارد چگونگی به دست آوردن اطلاعات توسط گونن سگو و مأموریت‌هایی است که از سوی رابط اطلاعاتی ایران به او داده شده بود. به نوشته روزنامه اسرائیلی یدیوت آهورنوت، در حالی که سگو اکنون دوران محکومیت خود را در زندان می‌گذراند، سوالات زیادی همچنان بی‌پاسخ مانده. آیا او تنها عامل نفوذی ایران در سطوح بالای دولت اسرائیل بود؟ از زمان محکومیت سگو اطلاعات کمی درباره زندگی او در زندان منتشر شده. بر اساس گزارش‌های محدود، او در یک بخش امنیتی ویژه نگهداری می‌شود و دسترسی محدودی به دنیای خارج دارد. با گذشت چند سال، پرونده جاسوسی سگو همچنان به عنوان یکی از جنجالی‌ترین و تأثیرگذارترین پرونده‌های جاسوسی در تاریخ معاصر اسرائیل و خاورمیانه باقی خواهد ماند. این هم داستان زندگی گونن سگو، عالی رتبه‌ترین مقام اسرائیلی که به جاسوسی برای ایران متهم شد.
نظر شما درباره گونن سگف و جاسوسی او برای ایران چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم باخبر شوید.